با درود خدمت شما شنوندگان عزیز رادیو رشدینو. پس ایمان از شنیدن پدید می آید و کلام ما پیام مسیح است. با مجموعه برنامه‌های رشدینو همراه ما باشید. زندگی بدون نگرانی از دیدگاه مسیح. نگاهی کوتاه به انجیل متی باب 6 آیات 25 تا 34. تهیه شده در استودیوی رادیو رشدینو. نوشته نسرین ایزدی. در طول مسیر زندگی تا قبل از اینکه تولد دوباره روحانی را در خداوندم مسیح پیدا کنم، بزرگترین دغدغه و نگرانی من نگرانی از بابت مادیات، یعنی خوراک و پوشاک بوده است. البته این را باید بگویم که من فقط در نگرانی به سر می بردم، اما به قدر کافی در آن تعمق نمی کردم که متوجه شوم تمام نگرانی هایی که همچون ابری سیاه آسمان لحظاتی را که خداوند به من هدیه کرده بود را تا آن حد تیره و تار کرده و اوقات را به کامم تلخ ساخته بود، فقط دغدغه داشتن خوراک و پوشاک بود. یعنی تمام تمرکز و خواسته من حول محور مادیات و جسم میچرخید. اگرچه به دلیل اصلی نگرانی که ریشه در بعد جسمانی من داشت آگاه نبودم. و همینطور مهمتر از آن این که من حتی نمیدانستم که این عادت نگرانی در من دلیلش فقط دوری از خداوند زنده بود. هرچند که ایمان شل و وارفته‌ای نسبت به خدای ساخته و پرداخته ذهن خودم و دیگران که از کودکی بذرش توسط بزرگترها در من کاشته شده بود نیز داشتم. این مقاله یا کتابچه یا هر عنوانی که شما بر آن می‌گذارید را بدین هدف نوشتم که شما خواننده عزیز متوجه عمق فاجعه فقط متمرکز بودن بر بعد مادی و نگرانی برای این گونه امور که مسیح در کلام به وضوح درباره آن به ما هشدار می‌دهد باشید. و همینطور ذکر نمودن این نکته که از این آیات که همچون دیگر آیات کلام خداوند دارای اهمیتی بسیار و معنایی بس عمیق می باشند به سادگی و با مطالعه سطحی رد نشوید. من نیز همچون شما عزیز گرامی شاگرد روح القدس می باشم و هیچ ادعایی مبنی بر اینکه با نوشتن این چند سطر به مرحله معلمی رسیدم ندارم، بلکه تنها شادی خودم را از آنچه که از این آیات دریافت کرده‌ام با شما نیز به اشتراک می‌گذارم. پس به شما میگویم نگران زندگی خود نباشید که چه بخورید یا چه بنوشید و نه نگران بدن خود که چه بپوشید. آیا زندگی از خوراک و بدن از پوشاک مهمتر نیست؟ انجیل متی باب 6 آیه 25. همانطور که می‌دانیم فعل نفی معمولاً زمانی به کار می‌رود که شخص نهی کننده از غلط بودن عمل و مضر بودن نتیجه آن عمل انجام شده یا در حال انجام کاملاً آگاهی دارد. و در این آیات نیز می‌بینیم که عیسی مسیح جمله‌اش را با نهی کردن و بر حذر داشتن آغاز می‌کند. و حال که این شخص نهی کننده خداوندمان مسیح میباشد، آیا ما نمیباید با حساسیت و اطمینان خاطر بیشتری مراقب انجام نگرفتن آن عمل باشیم؟ عیسی از ما میخواهد که نگران زندگی و خوراک و پوشاک نباشیم و برای اینکه بر گفته‌اش تأکید کرده باشد سؤالی را مطرح می‌کند.
این سؤال همچون مهر تأیید دلیلی برای برحذر داشتنمان می باشد. در طول زندگیمان زمانهایی بوده است که والدینمان یا معلمین و یا دیگران با سؤال کردن در مورد چیزی که جوابش هم برای خودشان و هم برای ما واضح بوده است، ما را متوجه اهمیت موضوع ساختند و حتی گاهی اوقات از این روش برای تذکر دادن به ما به دلیل سهل‌انگاری در مورد آن موضوع مهم استفاده کردند. سؤال عیسی بسیار هوشمندانه است، چرا که علاوه بر این که پررنگ‌تر بودن اهمیت زندگی را نسبت به خوراک و پوشاک به ما نشان می‌دهد، همچنین با طرح این سؤال ما را وامی دارد تا به درون خود، یعنی جایی که جواب سؤال را به خوبی می‌دانیم، برویم. مسیح ابتدا نگاه ما را از بیرون، یعنی جسم و ماده برمی‌دارد و به درون می‌برد، یعنی جایی که حقیقت زندگی از آنجا سرچشمه می‌گیرد. به نظر می‌رسد علاوه بر این که می‌خواهد به یادمان بیاورد که چه کسی بوده ایم، همچنین می‌خواهد به ما بگوید که شما با این که در اعماق وجودتان می‌دانید که زندگی مهمتر هست، اما خوراک را به آن ترجیح می‌دهید. آیا زندگی از خوراک و بدن از پوشاک مهمتر نیست؟ در حقیقت سؤال عیسی ما را از سطحی نگری به نگریستنی عمیق فرا می‌خواند. سؤالش همچون آبی است که غبار از چشم می‌شوید و باعث بینشی واضح‌تر می‌شود. وقتی ما نگران خوراک باشیم و همه توجه ما آنجا باشد، یعنی دل و قلب ما نیز آنجاست. یعنی اینکه ما ثروت حقیقی خود را جسم و ماده می‌بینیم و در نتیجه دنیا و امور دنیوی ارزشی بس والاتر از امور روحانی نزد ما دارند. و معلوم است که در این صورت اصل قضیه، یعنی زندگی و حیات، یعنی نفخه روح خدا، یعنی بودن در بهشت و ملکوت را فراموش می‌کنیم. در پیدایش باب 2 آیه 7 می‌خوانیم که آنگاه یهوه خدا آدم را از خاک زمین بسرشت و در بینی او نفس حیات دمید و آدم موجودی زنده گشت. ما ارزش خودمان را، یعنی این دم خداوندی را، حیات را و زندگی را فراموش کرده ایم و فقط نگران خوراک برای جسممان، یعنی آن قسمت خاکی وجودمان می‌شویم. و در نهایت ما فکر می‌کنیم که همین جسم مادی هستیم و بس. ما حتی از یاد برده ایم که خداوند خدا به زندگی انسان به قدری ارزش بخشیده است که او را به شباهت خودش آفریده است. پس خدا انسان را به صورت خود آفرید، او را به صورت خدا آفرید. پیدایش باب 1 آیه 27. اگرچه انسان با خوردن از میوه درخت ممنوعه سقوط کرده و شباهتی را که به خداوند داشته از دست داده است. و همینطور وقتی به پوشاک بیشتر از بدن اهمیت می دهیم، یادمان می رود که بدنمان ساخته شده است تا معبد روح خداوند باشد و یادمان می رود که پوشاک برای بدن است و نه بدن برای پوشاک. یعنی اینکه اگر نیاز به پوشاک احساس می شود، هدف مراقبت و حفاظت از بدن است. پس چه حماقت بزرگی است که ما با نگرانی برای پوشاک بدنمان را که بس با ارزشتر از پوشاک است در معرض انواع بیماری‌های جسمی قرار می دهیم. به هر حال مسیح در آیه فوق با نام بردن از زندگی به آن بعد روحانی وجودمان که دمی از روح حیات است که خداوند در ما دمیده اشاره می کند و همچنین با نام بردن از جسممان به آن بعد خاکی اشاره دارد.
سؤال مسیح تلنگری است برای کسانی که بعد روحانی خود را فراموش کرده و فقط به بعد جسمانی می‌پردازند. پایان قسمت اول. با ما از طریق وبسایت برنامه rushdino.org و همچنین ایمیل برنامه rushdino@ymail.com در تماس باشید و در صفحه فیسبوک رشدینو ما را دنبال کنید. و نیز می توانید از طریق یوتیوب برنامه‌های ما را ببینید و نظرات و پیشنهادات خود را برای ما بگذارید. و بدانید که من هر روزه تا آخر زمان با شما هستم. متی 28:20